شاید براتون عجیب باشه اما قبل و بعد از انقلاب اتفاقات عجیبی در حوزه توان موشکی افتاده که شما رو شگفت زده خواهد کرد. اما نکته اینجاست چه برنامه پشت این توان موشکی بوده و چه اتفاقی رخ داد. توان موشکی پیش از انقلاب 9 خرداد 1351 ریچارد نیکسون رئیس جمهور آمریکا به همراه هنری کیسینجر مشاور امنیت ملی این کشور که به ایران سفر کرده بودند با محمد رضا پهلوی دیدار کردند. در نتیجه این دیدار و مذاکرات شاه اجازه پیدا کرد که با معافیت از همه نظارت‌ها و محدودیت‌های تسلیحاتی هر گونه سلاح و تجهیزات نظامی به جز سلاح هسته‌ای را که نیاز دارد می‌تواند از ایالات متحده آمریکا خریداری کند. اما با وجود این توافق و قول و قرارهای میان مسئولان دو کشور در 27 اردیبهشت 1354 هنری کیسینجر در دیدار با محمد رضا پهلوی به او اعلام کرد که فروش موشک زمین به زمین به ایران امکان ندارد و این موضوع خط قرمز آمریکاست و آمریکایی ها تا سال 1357 و پیروزی انقلاب اسلامی حتی راکت های با برد 60 کیلومتر نیز به ایران نفروختند. و اما توان موشکی ایران پس از انقلاب اسلامی، پس از پیروزی انقلاب اسلامی، ایران دیگر به عنوان یک خریدار صرف تسلیحات موشکی نبود، بلکه به عنوان بزرگترین قدرت تولید کننده موشک‌های بالستیک و نقطه زن در دنیا شناخته می شود که سایر کشورها و دولت‌ها درخواست خرید تسلیحاتی از ایران را دارند. نیاز کشور به تجهیزات موشکی و اهمیت داشتن این فناوری تنها 17 روز بعد از آغاز جنگ تحمیلی یعنی 17 مهر 1359 و حمله موشکی رژیم عراق به شهر دسفول احساس شد. در این روز ارتش عراق با یک فروند موشک فراگ 7 دسفول را هدف قرار داد و 70 نفر از مردم بیگناه این شهر به شهادت رسیدند. این حملات موشکی به شهرها و مراکز حساس ایران با قدرت از سوی رژیم عراق دنبال شد، به گونه‌ای که تا 1 فروردین 1363 1706 مرتبه این اقدام را تکرار کرد. قابل توجه است با توجه به اینکه هدف اصلی حملات موشکی رژیم عراق شهرهای ایران بود و در این حملات خونین تعداد زیادی از غیر نظامی ها به شهادت می رسیدند، هیچ کدام از سازمان های بین المللی و حتی مسئولان سازمان ملل و سران کشورها به این اقدامات و جنایات ضد بشری عراق واکنشی نداشتند. در تیر ماه 1363 مسئولان کشورمان به این نتیجه رسیدند که با استفاده از توان موشکی و با هدف قرار دادن شهرهای تخلیه شده عراق صدام را از حمله به شهرها منصرف کند. به همین منظور تلاش‌های بسیاری برای خرید موشک آغاز شد، اما همانگونه که از سوی مسئولان و فرماندهان نظامی بارها اعلام شده است، هیچ کشوری حاضر به فروش تسلیحات نظامی به ایران نبود. با این وجود در تابستان 1363 سوریه حاضر شد تکنیک‌های آماده سازی و پرتاب موشک را به افسران ایرانی آموزش دهد و بعد از آن محمد قزاقی حاکم لیبی هم قبول کرد در اولین مرحله 8 موشک اسکاد بی ساخت کشور روسیه با 2 سکوی پرتاب و خدمه آن را در اختیار ایران قرار دهد. در 3 آبان 1363 13 نفر از سپاه پاسداران انقلاب اسلامی با مسئولیت حسن تهرانی مقدم به صورت مخفیانه و سری به سوریه رفتند و در تیپ 155 موشکی این کشور دوره‌های مختلف را گذرانده و آموزش‌های لازم را فرا گرفتند. اگرچه افسران سوری معتقد بودند این آموزش‌ها 45 دانشجو و 6 ماه زمان است، اما گروه اعزامی ایران این آموزش‌ها را طی 2 ماه با موفقیت پشت سر گذاشتند. عراق در 13 اسفند 1363 مرحله جدیدی از جنگ شهرها و حمله موشکی به ایران را آغاز کرد. وزارت دفاع ایران نیز در واکنش به این اقدام رژیم عراق در اطلاعیه عراق را به حمله متقابل تهدید کرد و 48 ساعت مهلت به آنها داد تا از این اقدامات دست بردارند. اما مسئولان عراقی این موضوع را جدی نگرفتند تا در نهایت اینکه در سحرگاه 21 اسفند 1363 ایران اولین موشک اسکاد خریداری شده از لیبی را به سمت عراق شلیک و پالایشگاه کرکوک را هدف قرار داد.
در روزهای بعد این حملات موشکی ادامه داشت و 9 موشک دیگر در مناطقی مانند باشگاه افسران، وزارت خارجه و دیگر مناطق حساس عراق شلیک شد. در نتیجه این حملات موشکی ایران، رژیم عراق دست از موشکباران شهرها برداشت. این عملیات و از نتایج آن اولین تجربه موفقیت آمیز ایران در بازدارندگی موشکی بود. با وجود موفقیت ایران در برابر صدام در این مرحله، احتمال اینکه کشوری حاضر به فروش موشک به ایران نشود میرفت. به همین دلیل در 15 فروردین 1364 با خواست حسن تهرانی مقدم 2 موشک اسکادبی خریداری شد و تحویل مهندسان صنعتی داده شد تا کار مهندسی معکوس روی آنها صورت گیرد. بعد از آن بود که قذافی در نتیجه مذاکرات با صدام از همکاری با ایران کناره‌گیری کرد و صدام در 4 دی ماه 1365 با اطمینان از اینکه ایران توان پاسخ ندارد، مرحله جدیدی از حمله موشکی به شهرهای کشورمان را آغاز کرد. اما جوانان ایرانی با وجود قطع همکاری تکنیسیان‌های لیبیایی با ایران، تنها بعد از 17 روز در 21 دی ماه 1365 اولین موشک اسکاد با هدایت تیم موشکی سپاه شلیک و به مقر نیروی هوایی عراق در بغداد اصابت و موجب تعجب و حیرت همگان شد. بعد از آن ایران به سمت کره شمالی و خرید موشک از این کشور رفت و فناوری ساخت موشک اسکاد را از کره شمالی دریافت کرد. بعد از جنگ تحمیلی، تجربه جنگ شهرها موجب شد ایران تلاش خود را برای تولید موشک اسکاد افزایش دهد و در ابتدای دهه 70 این زحمات به ثمر رسید و ایران توانست موشک شهاب 1 را تولید کند، اما برد آن کم بود. به همین دلیل متخصصان ایرانی تلاش کردند تا موشک‌های با برد بیشتر بسازند که موشک‌های شهاب 2 و 3 محصول این تلاشند. مسئله دیگری که در این زمان مطرح شد بحث دقت در هدفگیری موشک‌ها بود. 5 میلیون ساعت کار برد تا متخصصان ایرانی بتوانند دقت این موشک را افزایش دهند و در این زمان موشک فاتح 110 در سال 1381 با دقت 10 متر تولید شد. این گونه بود که ایران توانست پس از 2 دهه تلاش راه خود را برای تولید موشک‌های پیشرفته بومی با برد و دقت لازم هموار کند. عبور از سیستم‌های دفاعی موشکی یکی دیگر از مسائل مطرح شده در توان موشکی بود که برای دستیابی به این قابلیت باید موشک‌ها به سرعت‌های بسیار بالای دست یابند. اتفاقی که در نیمه دوم سال 1388 با آزمایش موشک سجیل رخ داد. این موشک 22 تنی بیش از 4 کیلومتر بر ثانیه از آسمان بر سر اهداف فرود می آید که بنابر اعتقاد کارشناسان رهگیری و انهدام آن توسط سیستم دفاعی موشکی یا گنبد آهنین غیر ممکن است. اینم از توان موشکی بعد و قبل از انقلاب. امیدوارم از تماشای این ویدیو لذت برده باشید.